به نام خدا و سلام و درود خدمت همه شما بینندگان شنوندگان خوب شبکه جهانی کلمه. امیدوارم که حالتون خوب باشه. جام جهانی و مسابقات اون رو هم قاعدتا دنبال میکنید. من و محمود ابراهیم زاده دوست همیشگی یاور ما در همه برنامه‌ها به هر حال به نوعی شاید از زوایای دیگری داریم جام جهانی رو دنبال میکنیم. نتایج رو خب قطعاً شما از قاب زیبای تلویزیون خودتون دارید میبینید و همین الان هم فکر میکنم دقایق پایانی بازی پرتغال با ازبکستان هست و پرتغال 5 گل به ازبکستان زده و به نوعی ما چشم زدیم به حساب تیم‌های آسیایی رو و به نوعی گفتیم هفته قبل که تیم‌های آسیایی نباختن. عربستان سعودی باخت به اسپانیا 4-0. امروز هم عرضم به خدمت شما به نوعی ازبکستان تا این لحظه دیگه باختش قطعی مسجل شده. البته طی این حالا 1-2 دقیقه دیگه که مونده به پایان بازی اگر گلی نخوره همون نتیجه 5-0 میشه. عراق هم به نوعی شکست سنگینی خورد و تقریبا تیم‌های آسیایی به جز کره و ژاپن و ایران تا الان طعم شکست رو نچشیدن و امیدوارم که نچشن. البته کره جنوبی 1-0 به مکزیک باخت. البته اونم یه جوری بازیشون خیلی نزدیک بود و خب یک باختی بود که مکزیک با توجه به اینکه میزبان بود یه جورایی تونست این بازی رو ببره. ما به هر حال برنامه‌های متعددی رو داشتیم با محمود عزیز، محمود ابراهیم زاده، دوست و برادر عزیزمون در شبکه جهانی کلمه و به هر حال این برنامه به نوعی زیبنده است که همیشه با محمود ابراهیم زاده باشه و ما شاید این رو اگر اسمش هم بذاریم ورزش با محمود ابراهیم زاده یا فوتبال با محمود ابراهیم زاده خیلی قشنگتر میتونه باشه. حالا من حیث المجموع میخواستم نتایج بازی های گذشته رو تقریبا هفته گذشته انجام شد رو یک مروری با هم بکنیم و بعد برسیم به بازی ایران و بلژیک که به نوعی یک بازی تقریبا پر از استرس بود و یه همه کسانی که به نوعی حالا ارق ملی دارن یه جورایی نمیخواستن که ایران ببازه و ما هم اینجا همون حس رو داشتیم و به نوعی طرفدار ایران بودیم که بیشتر در رابطه با این صحبت خواهیم کرد. آرژانتین 2-0 اتریش رو برد. فرانسه هم همونطور که گفتم 3-0 عراق رو شکست داد. نروژ هم 3-2 سنگال رو برد. الجزایر تیم دیگر آسیایی اردن رو 2-1 شکست داد و آمریکا 2-0 استرالیا رو برد. هلند هم با یک نتیجه پرگل سوئد رو شکست داد 5-1 که اونم یه بازی بود که تقریبا یه جوری تحقیرآمیز بود برای تیم ملی سوئد. اوروگوئه و کیکبورد به نوعی با هم دیگه به تساوی 2-2 رسیدن. نیوزلند و مصر که حریف اول ایران بود و ایران اونجا 2-2 کرد 1-3 شکست خورد از مصر و تقریبا یه جوری بازی آخر ایران و مصر میتونه سرنوشت ساز این گروه باشه و ایران حتی شانس داره با یک تساوی یه جورایی صعود بکنه، ولی اگر بتونه مصر رو ببره حتی شانس سرگروه شدن در گروه خودش رو داره که به هر حال به اونم خواهیم پرداخت و بهش اشاره خواهیم کرد. بعد از بازی پرتغال و عرضم به خدمت شما ازبکستان یه بازی خیلی خوب هم داریم که تیم ملی عرضم به خدمت شما انگلیس و غنا با هم بازی خواهند کرد. کارلوس کیروش رو قطعا شما یادتون هست که امروز در نیمکت تیم ملی غنا نشسته و اون بازی دیدنش خالی از لطف نیست. ما که اینجا هستیم حقیقتش اینجوری بگیم طرفدار تیم‌های آسیایی و آفریقایی هستیم.
یعنی به نوعی تیم هایی که هرچی فقیرترن ما دنبال اون هستیم که این تیم ها ببرند، بخصوص حالا با توجه به اینکه این تیم ها به نوعی مظلوم هستن و خیلی به هر حال سیاست های استعماری زیادی در طول اعصار گذشته بر این مناطق جاری و ساری شده. خب همونطور که میدونید با محمود عزیز هستیم، محمود ابراهیم زاده بزرگوار. این توضیح رو هم بدم که شما بینندگان عزیز میتونید از طریق واتساپ پیام های نوشتاری خودتون رو با ما به اشتراک بذارید. ما پیام های شما رو خواهیم خوند. سعی کنیم پیام ها رو در رابطه با همین موضوع برنامه‌ای که زیرنویس شده بیان بکنید که طرفداران و مخالفان تیم ملی فوتبال بر چه به هر حال میان یا طرفداری میکنن یا مخالفت میکنن، یا مثلا حالا تیم های ملی ما به نوعی میگن تیم های حکومتی. ما بیش از 52 تا تیم ملی داریم، 52 تا فدراسیون داریم، 52 تا تیم ملی داریم. خب قاعدتا این تیم های ملی رده های مختلف رو در بر میگیره، از پیشکسوتان و تا تیم های ملی بزرگسالان، بعد جوانان، نوجوانان، نونهالان، در دو بخش آقایون و خانم ها. اینها یک جمعیت کثیری رو از جامعه در بر میگیره که حدوداً مثلا ما اگر بگیم اینها رو با خانوادهشون در نظر بگیریم شاید یه جمعیت 6-7 میلیون نفره جامعه ورزش ما رو در بر میگیره که همه ورزشکاران در ایران به نوعی تلاششون رو دارن میکنن، زحمت خودشون رو میکشن که برسن به پیراهن تیم ملی. وقتی رسیدن آیا ما اجازه داریم اینها بگیم ورزشکار حکومتی؟ آیا این اجازه رو داریم که 6 میلیون از جمعیت کشور رو که با اعتصاب خانواده ها و اقارب اینها رو بیاریم از بدنه ایران جدا بکنیم؟ و این رو شما چی اسم میذاری؟ یا در حالت افراطی، حالا بازی ایران و بلژیک انجام شد، میان یک سری کلیپ هایی رو درست میکنن که شهدای میناب، دختران مظلوم و نجیب و بهشتی میناب رو میارن، حالا ویدیو درست کردن که آقا دروازه ایران رو این دختران نگه داشتن. اینم یه چیزیه که به هر حال افراط و تفرید در هر دو کار یه مسئله ناشایستی است که بایستی به اون پرداخت و در رابطه با اون صحبت بشه. در خدمت محمود عزیز هستیم. محمود جان خوش آمدید. به هر حال ما برنامه مزین با شماست و به نوعی بینندگانی که برنامه ما رو میبینن الان دیگه میدونن که بدون محمود ابراهیم زاده این برنامه مزه‌ای نداره و من از این جهت خیلی خوشحالم که دوست و همراهی مثل شما در برنامه خودم دارم و امیدوارم که این دوستی و همراهی شما تداوم داشته باشه و ما بتونیم بهتر در رابطه با مسائل مختلف ورزش و بخصوص مسائل سیاسی که در ورزش اتفاق میفته صحبت بکنیم. ابتدا میخوایم اصلا از روند کلی مسابقات جام جهانی بگید. تا این لحظه چگونه دیدید؟ هفته گذشته ما صحبت کردیم، این هفته رو به هر حال بازی‌های متعددی برگزار شد. دیدگاه شما در رابطه با بازی‌ها چگونه است؟ و بعد برسیم روی بازی ایران و بلژیک که خیلی حرف و حدیث داشت و بخصوص برخی از حواشی اون رو قطعا بهش اشاره خواهیم کرد که چگونه برخی از خبرنگاران میرن و یک سری صحبت‌هایی میکنن که اصلا با هیچ عقل و منطقی و با هیچ ملیتی جور در نمیاد. در خدمت شما. درود جناب سوری و درود به بینندگان برنامه شبکه کلمه. آقای سوری، این در واقع میشه گفت که این اخلاق و رفتار و صفات ورزشکارانه هر شخصی یا صفات من ورزشکاره که رفیق دوست و این مرامو داشته باشم که نسبت به دوستان و رفیقان خوب همیشه وفاداری بکنم. از این که همیشه دور و بر شما تو این برنامه هم شرکت میکنم به نوعی همدلی و همراهی با شماست و مردمی که نشستن اون تلویزیون رو نگاه میکنن، وگرنه خود شما میدونین که هیچ منفعتی در این کار نیست بجز
هدف نزدیک بودن با مردم و در کنار مردم بودن هست. حتی اگر تعدادی باشن که فقط برنامه تلویزیونی شما رو نگاه بکنن، از این رو من همیشه از صمیم قلب در خدمتتون هستم و در خدمت عزیزان هستم. در رابطه با این ورلد کاپ، خب قبلا هم که من و شما کلی در این رابطه صحبت کردیم، در رابطه ورلد کاپ و تعداد زیاد تیم ها وقتی به 48 تا میشه، خب طبیعتا تیم هایی مثل کیپ ورده یا اون کورسائو هم پیدا میشه یا خیلی تیم های دیگه. الان شما ببینید مثلا از آسیا چقدر تیم اومده و یه سری تیم‌های دیگه هم از اروپا اضافه شدن، از افریقا اضافه شدن. خب این 48 تا تیم که میشه، طبیعتا بعضی از بازی‌ها هم خب نمیشه که همش تیم‌های قدر، تیم‌هایی که شانس رفتن به 1/8 و 1/4 و نیمه نهایی و نهایی رو دارن بیان همشون در همون مرحله اول به تور همدیگه بخورن. خود به خود ورلد کاپ میشه در عرض 2 هفته تموم میشه اگر اونجوری باشه، جام جهانی منظورمه البته. ولی خب حالا این 48 تا تیم هم که شده، بعضی تیم‌ها دیگه حالا ضعیف یا قوی روبرو هم قرار میگیرن و نمیشه هم 100% بگیم که این تیم‌های قوی که مثلا اسپانیا اومده با کیپ ورده مساوی کرده یا کورسائو میاد 2 تا 3 تا بازی رو خوب بازی میکنه و ایران و بلژیک مساوی میشه. اینا رو نمیشه روش حساب کرد که 100% کیفیت بازی تیم اسپانیا در رده‌های بالاتر یا در دوره‌های بعدم همینجوری خواهد بود. نه، وقتی که حریف فوتبالی باشه، وقتی که حریف تاکتیکی باشه، وقتی که حریف فیزیکی قدرت داشته باشه و تیم‌های بزرگ به طور هم بخورن، به مراتب کیفیت فوتبال بالاتر میره، تاکتیک‌های بهتری انجام میشه و کلا اتاق فکرهای 2 تا تیم‌های بزرگ به کار میفتن و دنبال نتیجه بهتر و بازی بهتری خواهند بود و در نتیجه کیفیت جام بالاتر میره. وقتی که برای هی دوره به دوره بالاتر میره، تیم‌های اصلی میمونن. نمیشه توقع داشت از تیم‌های حالا من میگم آسیایی، چون حالا به غیر از ژاپن و کره که خیلی خوب خودشون رو نشون دادن، اکثریت تیم‌ها ضعیف کار کردن. حتی خود ایران و ما، تیم ایران و ما که حتی دیروز با بلژیک بازی کرد، خب فوتبال همینه دیگه. همین تیم ایران در یکی از جام جهانی‌های قبلی روبرو اسپانیا و مراکو و پرتغال بازی کرد. الان که نگاه کنیم می‌بینیم تا هم مراکو تو اون سال خیلی خوب بازی کرد و در رده‌های بالای اومد و هم اسپانیا و پرتغال همیشه در جام باشگاه، در جام ملت‌های اروپا جایگاه اول و دوم داشتن یا در جام جهانی. بالاخره اسپانیا یه بار قهرمان دنیا شده و همیشه در رده‌های بالا، رنکینگ بالای فیفا قرار دارن. خب طبیعتاً یه همچین بازی هم برای ایران سخت بوده، مخصوصا در این شرایط خاصی که تیم ایران داشته به لحاظ شرایط جنگی و اون ممنوعیت ها و تحریم ها و مشکلاتی که برای ایران وجود آوردن، چه در رابطه با اینکه بخواد بازی های دوستانه داشته باشه و چه به لحاظ امکاناتی که کشور میزبان مسابقات باید در اختیارشون میذاشته و این کار نکرده برخلاف قانون فیفا. خب اینا همه مشکلاتی است که تیم ایران هم ما نمیتونیم توقع داشته باشیم که بیا در سطح بالا مثل پرتغال، مثل اونهای دیگه بخواد بیاد تو اینجا بازی بکنه. این فقط در رابطه با مشکلاتیه که براش وجود اومده و شرایط خاص جنگی و امثال هم. ولی خب این جدا از مسائل تاکتیکی و انتخابات و نمیدونم استعدادهای بوده و نبوده و یا کلن اون تفکرات مربی و سرمربی میتونه باشه، اون یه چیزی، یه مقوله جدا از اینه که اونو باید جداگانه با تفکیک خاص اونو بتونه آدم بررسی کنه و یه تحلیل از اون جریان داشته باشه. ولی در کل بالاخره این تیم ایران هم مثل بقیه تیما هوادارانی هم داره که میان توی مسابقات طرفداری ازش میکنن مثل خیلی تیمای دیگه و همه هم دلشون میخواد اکثر تیمایی که ضعیفتر از تیمای قدر
اروپایی یا آمریکایی جنوبی هستن اونا بیان برنده خیلی از بازی ها باشن. من و شما هم فکر میکنم مثل خیلی از تماشاچی‌های دیگه دلمون میخواد تیم‌ها همیشه خوب بازی، مخصوصا اون آندرداگ‌ها، تیم‌هایی که ایران قدیم میگفتیم گربه سیاه اون تیم‌های دیگه باشن، بیان ببرن و بالاخره چند تا بازی خوب داشته باشن برای کشورشون، برای مردمشون، برای هوادارانشون. با هم برای اونا دست میزنیم و بسیار عالی. بله درود بر شما. من جان، حالا بینندگان عزیز، به هر حال لازمه من یه نکته رو در رابطه با محمود بزرگوار اینجا بگم که دوستان واقعا این رو صمیمانه بگم، صادقانه خدمتتون عرض بکنم، محمود ابراهیم زاده یکی از قهرمانان و پیشکسوتان بزرگ ورزش کشور ماست و انسانی فوق‌العاده دلسوز برای مردم. ببینید شاید در بحبوحه‌ای که بمب و موشک روی مردم ایران فرو میریخت و به نوعی ترامپ داشت تهدید میکرد که میزنیم، میکشیم یا زیرساختهای کشور رو میزنیم، ما در همین برنامه به اتفاق محمود ابراهیم زاده این موضوع رو نکوهش میکردیم و به هر حال برای اون چیزی که بلایی که سر مردم ایران میومد همه چیز رو به درستی هم تحلیل میکردیم که امروز هم داریم به همون نتیجه میرسیم که ترامپ و نتانیاهو برای نجات مردم ایران گامی بر نمیدارن. اونها دنبال یک سری اهداف خودشون هستن که به هر حال دارن همون رو دنبال میکنن، وگرنه این عده‌ای که دنبال اینها راه افتاده بودند و پرچم و اینا رو علم کرده بودند، اینها سخت در اشتباه بودن و متاسفانه برخی از اونها هنوزم در این اشتباه غرق شدن و چنان غرق شدن که دیگه قابل نجات و اصلاح هم نیستن. حالا محمود ابراهیم زاده عزیز دلسوزانه، بدون هیچ گونه، این رو صادقانه بگم، بدون هیچ گونه چشم داشتی وقت خودش رو میذاره. من حتی این رو اطلاع دارم که ایشون این وقت رو اختصاصا گذاشته اینجا با مردم عزیز صحبت بکنه. شاید کار دیگری داره و من میدونم که داره، اون کار رو کنار گذاشته و اومده تو این برنامه و ما رو همراهی میکنه و امیدوارم که همیشه سالم و در صحت کامل قرار بگیره و بتونه با صحبت‌های خودش، با اون چیزی که بیان میکنه در برنامه‌های مختلف برای مردم عزیز ما رهگشا باشه. محمود جان، بازی ایران و بلژیک برگزار شد. بلژیک خب یک نیمه سراسر حمله کرد به ایرانوند، حقیقتش ستاره این مسابقه شد و به نوعی تونست در خیلی از مواقع ناجی دروازه ایران بشه و شاید فرصت‌های گل زیادی رو از بلژیک گرفت. ایران هم گهگداری صاحب یک سری فرصت‌های خیلی خوبی میشد، بخصوص حالا گل طارمی که بعضی‌ها اون رو سوژه طنز کرده بودند که یه جورایی حالا بخش با قول معروف پایین‌تنه ایشون در آفساید قرار گرفته بود و شاید میلیمتری در آفساید قرار گرفته بود و شاید جواد خیابانی هم گفته بود اگر ایشون شبیه سهراب سپهری بود این آفساید گرفته نمیشد و باز خیلی ها در این رابطه صحبت کردن. بازی ایران و بلژیک رو شما چطور دیدید به نظرتون تا برسیم سر وقت حاشیه‌های این بازی؟ آی سوری، این چند چجوری بگم، از چه دیدگاهی ما باید به این بازی نگاه کنیم؟ اگر بخوایم به لحاظ فنی نگاه بکنیم خیلی سخته. فنیشو بگید، فنیشو بگید. ما چطور بودیم؟ مشکل اصلی این تیم سن این تیم بود. شما وقتی نگاه میکنیم بازیکنان داریم که به لحاظ سن بالا، نه حتی رونالدو دیگه نمیتونه 90 دقیقه کامل مثل قبل بازی بکنه. رونالدو حالا درست امروز هم گلزنی کرده ولی در همون حد چارچوب امروز تو 40 سالگی 2 تا گل زد. دقیقاً. خب ببین توی همون حاشیه 18 قدم کار میکنه. کمتر میبینیم
رونالدو در دفاع کردن بخواد حرکت کنه یا بیاد دنبال بکنه یکی، یا کورسای خیلی دراز ببنده و اکثرا تو همون مجموعه یا در واقع میگم شایع 10 متر در 10 متر کار میکنه که بتونه این انرژی که با سن سالش تطبیق کنه بتونه اینو تقسیم بکنه به 90 دقیقه. خب حالا این تازه رونالدو خوبه است که من دارم میگم، یا مسی یا امثال هم. ولی متاسفانه در تیم ما بازیکنایی که در اون سن سال هستن اون توانایی رونالدو و مسی نداشتن و ندارن و در حال حاضر اینها خودشون یک بخشی از مشکل این فنی این تیم هستن. درسته امکان داره تجربه بیشتری داشته باشن ولی توانایی و انرژی کمتری دارن دنبال میکنن. حالا اگرم که فرض کنیم ما بگیم خب یک جوونی بیارن بذارن تو این تیم که تجربه نداشته باشه، اونم به نوعی به قول ایرانی‌ها ما میگیم واویلا. ولی خب کلا عدم داشتن یک برنامه، یک پروژه خاص برای رسیدن به جام جهانی در فوتبال ایران همیشه کم بوده و ما فاقد اون برنامه ریزی بودیم و این همیشه گریبانگیر ما خواهد شد. هر باز چه این جام جهانی چه جام جهانی بعدتر، تا زمانی که ما نتونیم این میانگین سنی رو بکشیم پایین. شما الان ببین ژاپن و کره و خیلی تیم‌های دیگه اصلا اینا میانگین سنیشون اومده پایین، یعنی اکثرا همینجور جوونا هی راه دادن از 18 سالگی 19 سالگی آوردن تو بازی‌های مختلف، جاشون دادن، راشون دادن، بهشون اون تجربه حرفه‌ای رو جایگزین جوانی کردن، یعنی اومدن کمک کرده به این جوانی ادغام شده و اینا تونستن در سن جوانی یک بازیکن با تجربه بشن و بتونن بیان با کارایی بالا در بازی جام جهانی شرکت بکنن. ولی ما در ایران همچین چیزی نداشتیم، نداریم و این خودش بخش اصلی فنی مشکل فنی تیم ایران همون میانگین سنی بالاست که احتمالاً بین 27 تا 29 باید میانگین سنی باشه که این خیلی بالاست برای این تیم. بخش دومش این که مشکلات که دیگه همه مردم ایران میدونن، شما میدونین مشکلات تدارکاتی تیم، مشکلات تدارکاتی این میزبانی تیم و اینا بزرگترینشه. حالا در جریان که مردم ما، بعضی از مردم، همه نیستن البته، بخشی از افرادی که یا در مخالفت با این تیم و مخالفت سیاسی میان جوک میسازن و به طنز میان مسائل رو چیز میکنن، تحویل جامعه میدن، یا اینکه بالاخره موقعشه که آدم برگرده بگه بابا بیاین این مسئله فوتبال و توانایی‌های یک کشور رو از مسائل سیاسی جدا بکنیم اگر بخوایم این کار کنیم. البته خود من و شما و خیلی میتونم بگم 90% ما ایرانی‌ها، فوتبالی و غیر فوتبالی، به هیچ وجه هنوز که هنوزه خودمون رو قانع نکردیم که بگم بذارید مسائل بیایم مقوله ورزش از مقوله سیاست جدا کنیم یا بیایم مقوله انسانیت و کرامت انسانی را از خواسته های سیاسی همدیگه جدا بکنیم. تا حالا نشده، کمتر ما تونستیم این کار رو بکنیم. کما اینکه ما دیدیم همه بعضی از این اکثر کسانی که خودشون رو از نیروهای مخالف حکومت میدونن و پرچم شیر و خورشید دست میگیرن یا پرچم آزادی رو دست میگیرن یا میخوان زبان دموکراسی دست را بندازن بیان ترویج بکنن، میان پرچم و از پرچم اون که دستشونه یک چماق میسازن، میان به جای زبان دموکراسی میان از فحاشی استفاده میکنن. در واقع فحاشی میشه بی اخلاقی و فحاشی میشه زبان دموکراسی که میخوان به مردم نشون بدن. خشونت رو میان جایگزین رفتار و اخلاق که برای کرامت انسانی باید رعایت بشه میان اونو جایگزین کردن. همه اینا رو ما دیدیم در یه استادیوم اتفاقش افتاده. با چوب پرچم من دیدم در همین مسابقات مردم رو میزدن. فحاشی و استفاده کردن تمام الفاظ رکیک
و خانم ها و حالا میگم دختران، مادران، کسانی که زنانی که اومده بودن توی استادیوم علنا وای میسن فحاشی زشت و رکیک میکنن که آدم خجالت میکشه. من خجالت میکشیدم بشینم به اون بازی نگاه بکنم زمانی که میدیدم اینا در استادیوم دارن این فحاشی ها رو میکنن. یا دیدم مثلا 3 مرد گردن کلفت شعبون مخی با تفکرات و نمیدونم ذهنیت شعبون مخی بلند شدن، 1-2 مادر رو داشتن کتک میزدن تو پله‌های استادیوم، تو سقف‌های استادیوم. خب اینا همونه که گفتم از این زبان دموکراسی، اخلاق و کرامت انسانی و پرچم چماقی، از این 3 استفاده، این 3 موردشونه که میخوان دموکراسی بیارن تو ایران. و متاسفانه اینا نمیتونن جدا کنن مسئله خواسته های سیاسی خودشون با مسائل که در جریان فوتبال باید اتفاق بیفته. حالا برعکسش ما دیدیم کشورهای دیگه، آقای سوری، ما دیدیم کشورهای دیگه حتی همین ایرانیانی مخصوصا اونایی که داخل کشور هستن ایرانی هستن ولی نصفشون طرفدار آرژانتینن، نصفشون طرفدار آلمانن، نصفشون طرفدار نمیدونم، البته میگم نصف یعنی بخشی اینا همه بخش هستن، نصف که نمیشه. هر کس طرفدار یک تیمه، برای یک تیم داره هورا میکشه. خب این ایرانی‌ها هم که میرن تو مسابقه، ما دیدیم تیم ایران که بازی میکرد، ما دیدیم یک عالمه مکزیکی اومدن طرفداری میکردن، براشون هورا میکشن، یک سری آمریکایی‌ها طرفداری از تیم ایران میکردن. و این زیبایی در واقع شوکیس و نمیدونم تورنمنت یا این ویترین فوتبال جهانی، زیباییش به همین برخورداست و حمایت ها و روابط انسانی مردمی که در حاشیه استادیوم نشستن در کنار فوتبال، هم فوتبالشون رو نگاه میکنن، هم از برد و باخت تیمشون خوشحال و ناراحت میشن، و هم اینکه تبادلات فرهنگی اینجوری با مردم کشورهای دیگه احساس همدلی میکنن یا ابراز همراهی میکنن، ابراز همدردی میکنن. به خصوص بعد از جریانات جنگی که ایران و امریکا و اسرائیل در هم دیگه داشتن، ما دیدیم که چقدر مردم ایران، همین تیم ایران مورد لطف مردم دنیا تا حالا قرار گرفته. این من میتونم بگم یه شمه کوچیکی از این جریانات فوتبال فیفا، فوتبال جام جهانی در دوره اوله. حالا تا بعد چه پیش بیاد هنوز خیلی چیزا مونده و خیلی گفتنی های زیاد و دیدنی های زیادی ما خواهیم داشت. بله، بسیار عالی. بار دیگه اینجا تکرار میکنم شما بینندگان عزیز میتونید از طریق واتساپ پیام های نوشتاری خودتون رو برای ما ارسال کنید در رابطه با موضوع برنامه و قطعا ما پیام های شما رو خواهیم خوند. یه نکته‌ای که اینجا در پهپای صحبت های محمود عزیز به ذهنم رسید، شما در رابطه با ژاپن صحبت کردید. من یه توفیق بود سال فکر میکنم 1395 یه سفری رفتم ژاپن و البته توکیو، به مسابقات المپیک هم رفته بودم. منتها قبل از اون با تیم فولاد خوزستان، با تیم جوانان فولاد خوزستان رفته بودیم اونجا و یک محلی داشتن من اونجا به نام دریم کمپ، یعنی کمپ رویایی. در اونجا شاید من گزافه نگفته باشم اگر بگم نزدیک به 150 تیم پایه اونجا تمرین میکرد. 150 تیم پایه، یعنی از بچه های نونهال گرفته تا نوجوان و به صورت کاملا حرفه‌ای و آکادمیکی. یعنی اینا به گونه‌ای برنامه ریزی کرده بودن که بچه های 5-6 ساله اونجا بودن تا نوجوان های 15-16 ساله. و اونجا من با خودم گفتم خدایا چه سرمایه اینها گذاشتن برای این بچه ها، چقدر زمین های مختلف با ابعاد مختلف، با مربیان مختلف، خانواده ها می اومدن با علاقه دنبال میکردن. اون موقع که الان حدود تقریبا 10 سال از اون ماجرا میگذره، باور کنید تو ذهنم اومد که اینها
قاعدتاً با این برنامه ریزی باید یه روزی قهرمان جام جهانی بشن. یعنی اون یکیشون بود، یکی از اون کمپ ها بود که تقریبا میگفتن حالا یکی از کمپ های اصلی تیم های پایه ژاپن هست و ما اونجا توفیق بود که یک هفته اونجا بودیم، یعنی به همراه تیم جوانان به فولاد خوزستان اونجا بودیم. حالا یکی میگفت تو مو میبینی و ما پیچش مو. ما به جایی که میرفتیم، مثلا به جایی که برم بازیای فولاد رو نگاه بکنم، دائما میرفتم کنجکاوی میکردم که اینا به هر حال چگونه دارن رشد میکنن توی فوتبال. یه چیزایی رو برمی‌داشتم، منتها اجرای اون توی ایران برای من یک رویایی شده بود که قاعدتا نمیشه با اون اعتبار و بودجه و با اون اولویت هایی که توی کشور وجود داره بیایم همچین چیزی رو توی کشور برنامه‌ریزی بکنیم به امید چنین روزهایی که بشه همچین اتفاقی افتاد. موضوع بعدی که میخوایم در رابطه با اون صحبت بکنیم اینه که ما در حین اون چیزی که حالا ویدیوهایی که وایرال میشه، شما اشاره کردید به کتک خوردن مادر، به کتک خوردن زن، به فحاشی کردن. مادر علیرضا بیرانوند یه مطلبی نوشته که پسرم سرباز مردم ایرانه. واقعا شرم‌آوره که شما مثلا بیاید مادر یک بازیکن رو به زیر باد فحاشی بگیرید، یا خود همین بازیکنان رو من هفته قبلم گفتم اینا خانواده دارن و هر کدوم از اینا به نوعی محبوب یک قشری هستن و هیچ کس اجازه نداره به اینا بیاد فحاشی بکنه. در رابطه با مخالفت یا عدم مخالفت با تیم ملی، من میگم اونی هم که مخالفت از راه درست شرافتمندانه حق داره که مخالفت کنه. مخالفت میکنه که این بازیکنان چرا در کنار مردم نایستادن. خب ما هم گهگداری و همین الان هم از این بازیکنان به شدت انتقاد میکنیم که این بازیکنان کنار مردم نایستادن. اما این مخالفت ما دال بر این نیست که ما بیایم مثلا به عنوان بازیکنانی که اومدن توی زمین ما بیایم پرچم تیم مقابل رو برداریم و علیه تیم خودمون شعار بدیم. این مخالفت درستی نیست. یعنی واقعا به ما میخندن اینجا، یعنی مورد مضحکه قرار میگیریم. اخیراً هم شما دیدید که ترامپ چگونه مسخره میکرد کسانی که میگفتن حالا بیایید بمباران بکنید ایران رو. یک عده آدم اومدن پیش من که بمباران بکنید و ببندید و بزنید و ببین چگونه اونا رو خطاب قرار داد. اینها برای ما درسه. ما تو همین اروپا، من همونجا حالا بحثم طولانی شد تا برسیم سر مسئله‌ای که بایستی در رابطه با هم صحبت بکنیم. در همین اروپا دوستانی به من پیام میدن که آقا بازی ایران کیه؟ حالا میدونن من بیام اینجا بگم آقا من اصلا علاقه ندارم ایران ببره فلان علی، اصلا خود من تغییر میشم، خود من کوچیک میشم. این اصلا درست نیست. از این لحاظ به قول معروف ملی که بخوایم نگاه بکنیم مثلا درست نیست که من بگم آقا خدا کنه تیم ایران ببازه 5 تا گل بخوره 4 تا گل بخوره. بعد از بازی ایران و بلژیک خیلی هم خوشحال بودن که ایران گل نخورد تو این بازی. البته ما هم به هر حال به نوعی این خوشحالی خودمون رو اعلام کرده بودیم و خوشحالم بودیم که ایران گل نخوره. الان هم خوشحال میشیم اگر صعود بکنه، ولی منتها به هر حال اون انتقادات وجود داره، انتقادات به حقی است. کسانی که طرفدار تیم ملی هستن حق دارن، کسانی هم که مخالفن حق دارن. اما کسانی که فحاشی میکنن، کسانی که میان این صحنه‌های زشت رو خلق میکنن، اینها حق ندارن که بیان اینگونه با آبرو و حیثیت یک کشور و یک ملت بزرگ به نام ایران بازی بکنن. محمود جان، در همین راستا خبرنگاری رو من دیدم که اومده بود، حالا شما اشاره کردید برخی از مردم مکزیک یا مردم آمریکا اومده بودن تیم ایران رو تشویق میکردن. برخی یک خبرنگار رو من دیدم حالا رفته بود تو جمع اینها که شما چرا دارید تیم ایران رو تشویق میکنید؟ یا مثلا چند تا ایرانی هم اومده بودن اونجا و اینها رو میگفت طرفداران جمهوری اسلامی. این چه معنایی داره؟ یعنی اصلا عجیبه. فرض کن آقا تو همون
ورزشگاهی که ماها فیلماشو دیدیم، فیلمای واقعی غیر سانسور شده‌ای که توی جمهوری اسلامی سانسور میکنن، شاید 50-60 هزار نفر اومده بودن، اکثریتشون هم پرچمی که در دست گرفته بودن پرچم غیر از پرچم جمهوری اسلامی بود، اما تیم ملی رو تشویق میکردن. آیا اینها سزاوار فحاشی هستند؟ آیا اینها هم حکومتی هستند؟ آیا به اینها هم باید تاخت که چرا داری طرفداری میکنی از تیم ملی؟ و آیا بایستی مؤاخذه کرد هر کسی رو که از تیم ملی، از تیم‌های ملی ایران دفاع بکنه یا طرفداری بکنه؟ قابل مؤاخذه است یا نه؟ آقای سوری، من میگم متاسفانه بعضی از کسانی که مدعی مبارزه هستن و خودشون رو در اون جایگاه مبارز و مخالف یک حکومتی میشناسه. حالا من اینو که میگم منظور من مردم ایران و بعضی از اعضای کسانی که خودشون رو مبارز میدونن و دارن به اصطلاح خودشون با جمهوری اسلامی مبارزه میکنن، میان این حرکات رو میکنن و من میگم که در یه بخش میشه گفت که از کوزه همون برون تراوت که دروست. از یه طرف هم میگیم که اینها، حالا من نمیخوام واژه کافر استفاده کنم، ولی همه را به کیش خود پندارن. ببین اینا هرچی که در وجود خودشون، در تفکرات خودشون، در وجودشون هست، مردم هم به همون قلم چیز میکنن، به همون چوب میرونن، فکر میکنن بقیه مردم هم مثل اینا همینجور برخورد میکنن. خب ببین اینا خودشون از دار دسته‌هایی هستن که با پول این و اون، با امکانات مالی این کشور و اون کشور بلند میشن در پروپاگاندای اون حکومت ها جا میگیرن، پول میگیرن و بر علیه یک جریان حرکت میکنن. بعد اینا اومدن، من دیدم خودم، منم یک فیلم دیدم که اومدن با چند تا مکزیکی صحبت میکردن، میگفتن به شما پول دادن بیاین اینجا. اون که حالش متوجه نمیشد این چی میگه، ولی با این حال با همون زبون بلند شکسته بگسته میگفت نه من خودم اومدم تازه بلیطم خریدم $1500 و اومدم بازی رو نگاه بکنم. و پیران ایران هم رفته گرفته خریده از همین پیرانایی که توی بازار آزاد درست میکنن، ارزون ها $10 یا نه اصلی ها، اونا هم گرفته بود پوشیده بود. خب اینا خودشون چون پول میگیرن بلند میشن میان اونجا بر علیه یک تیم حرکت میکنن، حرف میزنن، فکر میکنن هر کسی دیگه. چون اینا تو فوتبال که نبودن، اینایی که مجریای ورزشی هستن در فوتبال به اون صورت دانش فوتبالی نداشتن، اون شور و عشق فوتبال در کوچیکی یاد نگرفتن، درش بزرگ نشدن که بخوان بیان احساس کنن درون یک تماشاچی فوتبال. ما امروز داریم میبینیم، من قبلا هم گفتم، خیلی از کشورها، مردم کشورهای دیگه طرفدار تیم‌های دیگه هستن. این معنا نیست که آلمان اومده پول داده به من که طرفداری از آلمان بکنم. نه، من لباس آلمانم میپوشم، میرم تو استادیوم میشینم به عنوان طرفدارش. دیدیم دیگه تو ایران همه هستن، اینجوری هستن. بیشتر از اینکه تیم ملی طرفدار داشته باشه، تیم‌های خارجی اونجا طرفدار دارن. پس این معناش این نیست که اینا مزدورن و پول گرفتن کار کنن. ولی من دیدم همون خبرنگاری رو که شما دیدین منم دیدمش، همون تلویزیونی که شما دیدین پخش میکرد منم اونا رو دیدم و من حتی شنیدم که خود اینا پول میگیرن که این پروژه ها رو بیان انجام بدن و بتونن بیان مثلا یک کیسی در بیارن، یه چیزی رو علم بکنن، بگن آی دیدین این ایرانی یا فوتبالیستا یا فدراسیون یا دولت اینا پول دادن به اینا که بیان تشویقشون کنن. خب ما همین رو برعکسش هم دیدیم. ما دیدیم که خیلی اومدن توی خیابون بر علیه جنگ شعار دادن، ولی پول گرفتن که بیان تو جنگ بر علیه ایران یا به حمایت از اسرائیل و امریکا پرچم بسوزونن و پرچم علم بکنن. ما اینا رو قبلا صحبت کردیم و متاسفانه اینا اینجوری الان. شما ببینید آقای سوری، این کاری که اینا کردن کاملا جدا از کرامت انسانی. شما اومدین یک مادر رو فحاشی به ترکیک ترین حرفا دارین بهش میزنین. خب این همونجا نگاه میکنه، میگه اگر این شیر این پرچم آزادیه که شده چماق تو سر من میزنه، من میخوام نباشه این پرچم. اگر این زبان دموکراسی که میخواد با من فردا در ایران با بچهای من اینجوری فرهنگ سازی کنه، میگه من نمیخوام اون دموکراسی. اینها متاسفانه نمیدونن، یا میدونن یا نمیدونن. بخشی از این اعضای رسانه‌ای که این کارا رو میکنن میدونن دارن چی کار میکنن.
ولی اون بخش اعظمی که اینها بلندگوی تبلیغاتی شدن و اونا رو به خودشون مغزشوییشون کردن و میارن میذارن، اونا مردمی هستن که ناآگاه هستن و همینجور بدون داشتن آگاهی و اون حالا دانش یا شعور هر چی اسمش بذاری فقط دنبال روی میکنن و متاسفانه این در کشور ما خیلی دیده شده، مخصوصا این جامعه ایرانی خارج از کشور. بله بسیار عالی. حالا محمود جان پیام های بینندگان هم داره میرسه، من اگر اجازه بدید از یک پیام انتقادی آغاز بکنم. دوستی پیام داده: درود بر ملت شریف و شجاع ایران. آقای سوری، این عکس جاویدنام علی محمد صادقی 2 ساله رو که در دیما با شلیک 3 گلوله جنگی کشته شد به محمود عزیز نشون بدید تا از تیم ملی آخوندها حمایت نکنه. پاینده ایران، سرفراز ملت شریف ایران. حالا باز ادامه دادید: ما ملت کبیریم، ایران رو پس میگیریم تا ابد و یک روز جاوید شاه. محمود جان نظرت چیه؟ من به دوست عزیزم میگم که قبل از این که ایشون نگران و ناراحت اون کودک عزیز باشه، من از سال 58 برای این کودکا، امثال این کودکا گریه کردم و دل سوزوندم و حرف زدم و مبارزه کردم. و این چیزی نیست که اگر امروز در یک میام مقوله جنگ و از مقوله ورزش جدا میکنم، اگر میام مقوله اعتراضات و معترضین یا انتقادات و مطالبه‌گری داخلی رو از خواسته های ترامپ و نتانیاهو جدا میکنم، تفکیک میکنم، این معناش این نیست که من دارم خونشویی میکنم. و به دوست عزیز خوبم باید بگم: دوست عزیز، من اینجا یاد گرفتم، تجربه کردم، تمرین کردم دموکراسی و به شما حق میدم که هر چی دوست داری یا هر چی میخواهد دل تنگت بگی، ولی این واقعیتی نیست که شما بالاجبار داری به من میگی که من نادیده میگیرم اون خون اون عزیز چند ساله‌ای که به گلوله چند جنگی کشته شده. نه، من در کلیه موارد جنبش همیشه همراه مردم بودم، در کنار مردم بودم و خود شما، من مطمئنم که خود شما در همین تلویزیون کلیه بیانیه‌های من، نظرات من، افکار من و عملکرد من دیدید. حالا اگر من میگم که تو این شرایط جنگی مقوله فوتبال و مقوله جنگ الان جدا از هم بکنیم و باش برخورد بکنیم، این دلیل نمیشه که حرف شما تایید شده باشه و کار حرف درستی باشه در مورد من. بله بسیار عالی. حالا پیام‌های دیگری هم هست میخونیم در راستای صحبت‌های شما. محمود جان، هفته قبل در بلوچستان یک جنایت بسیار بزرگی رخ داد. برخی از مأمورین نیروی انتظامی در 2 منطقه، یکی فاریاب یکی هم منطقه تفتان، از توابع نوکاباد، از توابع تفتان رفته بودن اونجا و چند زن رو مورد ضرب و شتم قرار داده بودن. یعنی مأموران مرد با باتون به جون زنانی افتاده بودن که معترض به این بودن که معادن ما رو، منابع طبیعی ما رو، محیط زیست ما رو دارید از بین میبرید، زندگی رو اینجا بر ما حرام کردید، مردم ما، کودکان ما، سالمندان ما دارن بیمار میشن به دلیل استشمام مواد سمی که شماها دارید به واسطه استخراج معادن طلا اینجا منتشر میکنید. و به نوع این زنان اومده بودن، شیرزنان بلوچ اومده بودن، معترض بودن که در اون راستا مأمورین وحشی نیروی انتظامی منطقه به جون این زنان میفتن. بسیاری از مردم دلشون جریه دار شد. بسیاری از بزرگان بلوچ اومدن عکس العمل‌هایی رو نشون دادن که این عکس العمل‌ها به نظر من نمیتونه کافی باشه. ببینید دوستان عزیز، زمانی
ما میتونیم بگیم که عکس العمل ما موفقیت آمیز بود که این بساط استعمار و استثمار و چپاول منطقه به نابود کردن محیط زیست اونجا از بین بره. زمانی ما میتونیم بگیم اعتراض ما به جای رسید که محیط زیست اونجا که اهم از قنوات و اهم از باغات مردم که سالیان سال ممری بوده برای زندگی اونها تأمین بشه و اونها پایدار بمونه. الان بسیاری از قنوات منطقه خشک شده و متاسفانه ما در برنامه سیمای بلوچستان این رو عنوان کردیم. برخی ها محمود جان مثل زمان استعمار انگلیس که هندوستان رو استعمار کرده بود، یک عده مهاراجه رو در بلوچستان تحت عنوان ریش سفید و زعیم اومدن، اینا رو گنده کردن، جیبشون رو پرپول کردن، یک سری امتیازاتی به اینها دادن و از اینها دارن در مسیر کنترل مردم سوء استفاده و بهره های خودشون رو میبرن. خب ببینید الان ما بیایم مثلا فرض کنید این رو با تیم‌های ملی خودمون در کنار هم بذاریم. تیم ملی هر کشوری متعلق به اون مردم هست، یعنی چه در گذشته بوده، در حکومت‌های قبلی بوده، در دوران پادشاهی بوده. یعنی اگر ما بخوایم بگیم مثلا تیم ملی که در دوران محمد رضا شاه بوده، بگیم آقا مثلا این تیم ملی شاه بوده، یا تیم مثلا ولیعهد بوده، یا مثلا بگیم تیم رضا پهلوی بوده. خب این چیز درستی نیست. تیم ملیه، یعنی متعلق به مردم هست. گرچه در گزینش این افراد یک سری دستهایی در کار بوده که قاعدتا این دستها همون فساد کلی است که در ساختار کشور وجود داره و این فساد زمانی برچیده خواهد شد که مردم عنان دست رو خودشون در دست بگیرن و قاعدتا این فسادها رو از بین ببرن، نه اینکه به هر حال با یک سری رویکرد نادرست ما بیایم مثلا فرض کنیم میخوایم فسادی رو عنوان بکنیم، این فساد رو بیایم با یک کار فاسدتر از اون فساد دنبال بکنیم و با فساد دنبال فساد باشیم که خب قاعدتا نمیتونه چیز درستی باشه. پیام بعدی رو میخونیم. عرضم به خدمت جانم محمود جان بفرمایید. این موضوعی که شما الان عنوان کردید، مسئله تیم ملی و سیستم حکومت، من در زمان حکومت شاهنشاهی فوتبالیست بودم، در باشگاه بازی کردم، در باشگاه ابو مسلم خراسان که بازی کردم، کل قدرت باشگاهداری زیر دست تیمسار شیخان رئیس سابق کل خراسان، استان خراسان بود که حتی موقعی که من وارد دانشگاه شدم، از دانشگاه خواستم برم اصفهان ذوباهن بازی بکنم، گفت مگه اینجا پل سراته که تو دانشگاه اینجا بری بعد بخوای بری فوتبالت برای اصفهان بازی کنی؟ نه، ما از دانشگاه بیرونت میکنیم میندازیم بری سربازی. این حال ساواک بود. در تیم ملی شما ببینید، من نمیخوام اینو چیز بکنم، محکوم بکنم، ولی اگر ما الان خود من و شما آقای سوری در جریانات زن زندگی آزادی بارها گفتیم که در شرایط سرکوب مردم باید فوتبال رو بایکوت کنن. بارها گفتیم استادیوم نرن. بارها گفتیم حتی تیم ملی نه بازی بکنه و بازیکنان تیم ملی هم بایکوت بکنن. ما اونجا هم مخالفت کردیم، ولی مخالفت ما در برابر، یعنی در زمانی بود که ما در کنار مردمی بودیم که داشتن حق طلبی میکردن و به قول خود آقای دوست عزیزی که الان انتقاد کرده با گلوله‌های جنگی کشته میشدن و ما اونجا باید از مردم دفاع کنیم. ما باید در کنار مردم باشیم، بگیم آقا اصلا فوتبال مثل خیلی چیزهای دیگه ببندیم درش. چرا؟ چون عامل ذهنی سرکوب مردم میشه. اون موقع مردم میرن اونجا میگیرن، خوشحال میشن و سرشون گرم بازی میشه، یادشون میره، یا کمتر میرن تو جریانات مطالبه گری. اون موقع اون وظیفه ما بود. ولی امروز اگر ما میگیم نه، میبینیم در برابر جنگ اسرائیل و امریکا
این فرق میکنه. اینا دیگه چیز ما نیستن که بخوان، ولی ما میریم همین جنگ اسرائیل و امریکا هم دارن مردم ما رو میزنن. اون یه چیز دیگه است، این یه مقوله دیگه است. و آقای سوری من اجازه میدید ما پیام زیاد داریم، وقتمون کمه. آره، در زمان شاه ما تیمسار حجت داشتیم، تیمسار خسروانی داشتیم، دیگه 2-3 تا تیمسار بودن که همه کاره بودن، حتی آتابای داشته، یا حتی مربیان تیم ملی ما هم همه سرهنگ بودن. سرهنگ اسوار اصلا خودش جز شکنجهگرای ساواک بود ولی سرپرست تیم ملی بود. تیمسار خسروانی بود، تیمسار حجت بود، اینا همه شاهنشاهی بودن و ارتشی بودن. پس تیم ملی ایران زمان ما هم یک تیم حکومتی باید محسوب میشد، نه ای که من بگم نبوده. الان هم هست، اون موقع هم بوده. پس فرقی با هم دیگه نمی کردن. اختلافش اینه که امروز من و شما تریبون داریم میتونیم حرف بزنیم، اون زمان تریبون نداشتیم نمیتونیم حرف بزنیم، نمیتونستیم چیزی بگیم. هر کی هم میگفت به مثل سرنوشت پرویز قلیچخانی دچار میشد. پرویز رو اخراج کردن، تبعید کردن که بایکوتش کردن که بازی نکنه به خاطر مخالفت کرد با شاه. خود من در جهت همین تفکرات پرویز، منم 3 روز قبل از رفتن به جام جهانی بیرونم کردن، اخراجم کردن، گفتن نه این لیاقت جام جهانی نداره چون رد زده، عکس شاه رو با لگد زده شکنده مثلا. فرقش این، هیچ فرقی با هم دیگه نداره. وقتی تیم توسط دولت اداره بشه تیم دولتی میشه. یا ما باید اونو خودمون رو قانع کنیم بگیم که باید با این حال بازم میگیم تیم مردمیه، یا میگیم نیست. اگر بگیم مردمیه پس برای هر دو رژیم مردمی بوده، اگر بگیم مردمی نبوده و دولتی بوده پس برای هر دو رژیم دولتی بوده. بسیار عالی. محمود جان اجازه بدید ما پیام زیاد داریم، پیام ها رو بخونیم. دوستی پیام داده لطفا پیام من رو بخونید. استاد سوری، ریش رو کمی بگذار خوشگلتر خوشتیبتر میشی از پشتکوه خاش. آره ریش باشه. اینم دوست دیگری پیام داده آقای سوری زننده گل دوم به نیوزلند محبیان خوشحالی خودشو به شکل شلیک با کلت و هدفگیری سوی تماشاچیان ایرانی نشون داد. این چه معنایی دارد؟ من همجا اینا رو داشته باش، من 1-2 تا پیام دیگه رو بخونم چون میترسم وقت کم بیاد. اینا رو تو ذهنت باشه که اینا رو توضیح بدید. خب قاعدتاً این حرکت بسیار ناشایست و نادرست و ناجایزی است که انجام گرفته. دوست دیگری پیام داده درود بر شما و مهمان گرامی. البته مهمان دیگه نیستن، ایشون به هر حال صاحب برنامه آقای ابراهیم زاده. و مردم فهیم و شریف ایران، این تیم فوتبال تیم مورد انتخاب شده جمهوری شیطانی است. بدهی است. اولا این تیم مسن و پیر به دلیل تعهد به ایدئولوژی جمهوری اسلامی انتخاب شدند. کسانی که در کنار مردم حتی از یک پست در اینستاگرام دریغ کردند و حتی جایی که تریبون داشتن حتی از مشکلات اقتصادی مردم سخنی نگفتند و مهمتر اینکه نمکی شدن بر زخم مردم و خصوصا خانواده جانباختگان و فداشدگان میهن با پرچمگردانی و حضور در خیابان برای حمایت از رژیم جنایتکار. اینان بیشرفند و هستند که حتی نمیدانند که شهرتی رو که دارند فقط از حمایت همین مردم بوده. در سکوها همان هوادارانی که با همه مشکلات اقتصادی در استادیوم حاضر می شدند و تشویق می کردند این روزها هم می گذرد. این تاریخ نشان داد که چه کسانی مقابل مردم هستند و چه کسانی همچون رشید مظاهری عزیز و نصر آزادانی و علی دایی و کریمی در کنار مردم بودند. ما مردم ایران با رویکرد رژیم منحوس به جای رسیدیم که منتظر باخت این رژیم بودیم تا انتقام زنده یاد مهران سماک عزیز رو
با خوشحالی با پرچم زیبای شیر خورشید در خیابونها جشن بگیریم. پیامتون خیلی طولانی است و دوست عزیز و به هر حال من تا همین حد بسنده میکنم. سعی کردم پیام شما رو عیناً بخونم، خیلی طولانی نوشته بودید، خواهش میکنم پیام ها رو خلاص‌تر بنویسید چون وقت ما دیگه رو به اتمامه. محمود جان در رابطه با این پیام هایی که اومده نظرتون رو ببین آقای سوری، ما که گفتم که سال هاست ما مخالفت کردیم با کل جریان فوتبال در شرایط اومد در ایران و قتل و کشتار و زندان و شکنجه و امثال هم. این دیگه کسی نمیتونه به ما ببنده که شما طرفداری کردین از فوتبال ایران در اون زمان. الانم اصلا ما طرفداری از تیم ملی ایران نکردیم که بخوایم بر ضدشون حرف زده باشیم. بحث ما سر این بود که خشونت ها و فحاشی و چماقی دارین به سر مردمی میزنین که داره میرن استادیوم نگاه میکنن. 100% اینا نمیتونن. نه اصلا محمود جان بس یه چیزی دیگه ایه. ببینید من عذر میخوام اصلا آقا یک نفر یا یک جماعت طرفدار تیم همین به قول شما تیم آخوندی هست. خب اینا رو باید بزنیم، اینا رو باید از بین ببریم. خب این با دموکراسی با روح دموکراسی جور در نمیشه. من حالا به هر حال عذر میخوام میان کلامتون اومدم. نه حسین آقای سوری، بعد دوست عزیزمون گفته که کار محبی کار فوق العاده زشتی بوده، درسته؟ نمیدونم این عکسو چجوری من میتونم بدم. شما میبینین چجوریه؟ اینجوری کجا بذارم که ببینید؟ من همینجا خوبه. دوستان اگه بتونم بزرگش کنن خیلی خوبه، عالیه. خب بفرمایید. من این الان ببین این سیستمی که نمیدونم یکی میاد کمانچه میزنه، یکی تیر میزنه، یکی مشت میزنه، این تو تمام فوتبال اروپا داره انجام میشه، تو تمام دنیا همین الانش هم هست. و این معنیش این نیست که کسی قاتل میخواد نمیدونم مردم رو به قتل برسونه. این یکی از این چیزای چی میگن بعد از بردن یه چیز خوشحال کننده است، بقولن یه چیز ابراز خوشحالیه که بازیکن انجام میدن. یکی میاد یه تیر اینجوری میکنه، یکی نمیدونم کمونچه میزنه. اینا رو نمیتونیم خورده بگیریم. اگرم خورده بگیریم دلیل ضعف ماست. من اینو یعنی اصلا این مورد تایید نیست. حتی اگر اون در نظرش تفکراتش این بوده که میخوام با تیر شما رو بزنم، ما نباید اینو بپذیریم، باید اینو بذاریمش به حساب همون، چون این هیچ تأثیری در زندگی امروز مردم ما یا هیچ تأثیری در جنبش یا انقلاب نداشته و نداره و نخواهد داشت. ما باید ضعف خودمون رو پر بکنیم. بله محمود، ما به هر حال وقتمون به اتمام رسید. عذرخواهی هم میکنم از بعضی از بینندگان عزیز. پیاماتون رو اگه زودتر بفرستید ما سریع پیاماتون رو میخونیم. به هر حال پیام دیر رسید. اگر پیامی هم کامل خونده نشد دلیلش این بود که پیام ها خیلی طولانی بود. و سپاس از محمود عزیز بابت حضور ارزشمندش در برنامه‌های ورزشی ما و به امید پیروزی حق بر باطل و به امید روزی که رفاه، آسایش، آزادی و دموکراسی واقعی در سراسر ایران جاری و ساری بشه و مردم ایران بتونن بدون هیچ گونه وجه تمایزی با هم دیگه در یک زندگی شرافتمندانه کنار هم باشند. به امید اون روزها. یا حق. خداحافظ.